viene Shiva. باشه. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب و خوش باشین هر جا که هستین و تنتون سلامت باشه. صداشون هم شبیه همه. نه این خیلی کلوفتر. صدای لئو تیزتر، این کلوفتر. جونه. بله. ببین مثلا لئو دفتر شده. مای لئو رو می‌بستی جو خودش. ملکه ترسه. اذیتشون نکنید. قبل از هر چیزی و قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، خواستم ازتون یه سوالی بپرسم. شما هم بعد از سفر افسردگی میگیرید و دوست دارید بازم برید سفر یا فقط من اینجوریم؟ بهم بگین تو کامنت ها که ببینم چند نفر مثل خودمی. همین بیاره شیوه. همین بیاره شیوه. اگه شما هم مثل من اینو البته ساکن تهران، اینجا رو من بهتون پیشنهاد میکنم، چون بعد از سفر به شدت نیاز چنین جایی قدم بزنیم و حال هوامون خوب شه. البته از سفری که رفتم کلی براتون ویدیوهای باحال و جذاب گرفتم که همین روزا به زودی منتشر میکنم. پس کانالمو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. زنگوله کنارش هم فعال کنید که وقتی ویدیوهای جدید میذارم ازش باخبر شین. اینجایی که الان هستم به خاطر جو پر انرژیش، به خاطر جوونا و از طرف دیگه آرامش خاصی که به خاطر صدای امواج داره برای همه جور سن و سالی مناسبه. اینجا دریاچه چیتگره که اگه یه چرخی اطرافش بزنید همه جور تفریح، از ساحل مصنوعی، ماهیگیری، قایق سواری تا مرکز خریدای لوکس و خرید و رستوران شهربازی و کارتینگ شما رو جذب خودش میکنه و مطمئن باشین برای فرار از شلوغی و آلودگی تهران اینجا بهترین گزینه است.
یعنی یه جورایی تبدیل شده به یه پاتوق خیلی خوب برای تهرانیا و انقدر قشنگه که خیلیا وقتی مسافرت تهران میان اینجا رو حتما میبینن. پس تا آخر این ویدیو کنار من باشید.
Çok